سلام دوستان، وقتتون بخیر. بنده کریمی هستم و امروز در خدمتتونم با توضیح مراحل ساخت کاشی هفت‌رنگی یا کاشی هفت‌رنگ. خب کمتر کسی هستش که اسم این متریال رو نشنیده باشه و همینطور که میدونید قسمت زیادی از زیبایی معماری ایرانی رو ما مدیون این متریال هستیم. اما عزیزان گاهن هفت‌رنگی رو با کاشی معرق یا کاشیکاری معقلی و یا آجر لعابدار یا کاشی چاپی اشتباه میگیرن. راجع به هر کدوم از این مواردی که خدمتتون گفتم سر فرصت ویدیوشو آماده میکنم که مراحل ساختش به چه صورت هستش. اما توی این ویدیو میخوام مراحل ساخت کاشی هفت‌رنگی رو از بیس خدمتتون بگم که چه اتفاقی میفته که ما به همچین کاشی میرسیم، در واقع چطوری و با چه تکنیک هایی لعابش رو کار میکنن، چجوری پخت میشه و مسائل دیگهش. خدمتتون عرض شود که راجع به تاریخچه‌اش من خیلی توضیح زیادی نمیدم، خیلی کوتاه میرم سر اصل مطلب. فقط همینقدر بگم که کاشی در واقع هفت‌رنگی که همچین چیزی باشه توی معماری ایران یه سابقه چند صد ساله داره. یعنی در واقع از اواخر دوره تیموری توی معماری ایرانی ظاهر میشه، توی دوره قاجار به اوج خودش میرسه و به نوعی میشه گفت که جایگزین کاشی معرق میشه. اونم به این واسطه که مراحل ساختی کاشی معرق خیلی سخت‌تر، زمان برتر و هزینه بردارتره. از این جهت این کاشی میاد جایگزین میشه، خصوصا توی مسجد عباسی اصفهان چون حجم زیادی نیاز به کاشی کاری داشته، دیگه اونجا کاشی هفت‌رنگ جاشو در واقع تثبیت میکنه، در حجم بالا میاد جایگزین معرق میشه. گاهی اوقات صحبت لعاب میشه، آجر لعابدار. بله، بحث لعاب توی ایران به چند هزار سال قبل برمیگرده. مثلا این اثر رو که شما ملاحظه میفرمایید، آجر لعابدار مربوط به کاخ پانتای در واقع داریوشه، حدود مثلا 3000 سال قبل کار شده که ما همین الان این متریال تولید میکنیم. الان این آجر لعابدار هستش که خب این مثلا از تولید خودمون آجر لعابدار، بسته به خواسته کارفرما، این میتونه خیلی تمیز و صاف و صیقلی باشه، میتونه این شکلی باشه و در واقع به یک حالت شلختگی کار شده باشه و یک سری مثلا برجستگی، فرو رفتگی ها رو به عمد توش ایجاد کرده باشیم. پس اینا یعنی در واقع بحث لعاب خب شاید قدمت خیلی زیادی داشته باشه توی معماری ایرانی، اما بحث کاشی هفت‌رنگی یک کاشی چند صد ساله هستش. واسه اینکه به صورت کلی تفاوت‌های آجر لعاب و در واقع معرق و با هفت‌رنگ بدونین، یه اشاره من به جاهایی که مورد استفاده قرار میگیره میکنم و میرم سراغ بحث همون هفت‌رنگی خودمون. همون آجر لعابی که خدمتتون عرض کردم، مثلا اینجا تو پروژه حوزه علمیه یزد استفاده کردیم و اینجا دیگه میبینید سطح کاملا صیقلیه، یا این کاری که توی سیرجان انجام شده یا این کاری که تو ترکمنستان انجام شده. واسه بحث گنبد اصطلاحاً بهش نره گنبد هم میگن و فوق العاده متریال مقاومیه. یا اگر بخوام اشاره به معرق بکنم، ببینید معرق پروسه ساختش خیلی متفاوته از کاشی هفت‌رنگی که اینا همه کمک میکنه که ما بهتر بدونیم کاشی هفت‌رنگی چی هستش. ببینید شما این سطر رو نگاه کنید، این یک کار هفت‌رنگه. یعنی ما در واقع تایل های کاشی داریم که میتونه 15x15، 30x30، 20x20، هر ابعادی میشه کار کرد. اوکی، اینجا اومده تایل کار شده، یعنی اینکه کل این کاشی ها توی کارگاه به اصطلاح پهن میشن. اوکی، طرح روش انجام میشه، سیاه قلم و رنگامیزی میشه، میره توی کوره پخت میشه و میاد نصب میشه که میگم همه اینا رو من کامل توضیح میدم خدمتتون. اما معرق یه چیز خیلی متفاوته. این کار از کارهایی که توی حرم امام رضا انجام دادیم. اینجا اگر دقت کنید بچه‌ها، شما دیگه تایلی نمیبینین، چیزی که دیده میشه یه سطح صاف و کامل و یه دسته. علت چیه؟ علت اینه که دیگه پروسه و مراحل انجامش کاملا متفاوت با هفت‌رنگی هستش. شما اگر رنگ فیروزه رو اینجا دارید ملاحظه میکنید یا سفید یا لاجورد، دقیقاً این از یک کاشی لاجورد جدا شده. حالا تو لعاباش هم تفاوت دارن، لعابای هفت‌رنگی و
معرق توی بدنها تفاوت دارن، به اونش فعلا کاری نداریم، برای اینکه کلی تفاوت معرق و هفت رنگی رو متوجه بشین. این لاجورد از یک کاشی لاجورد جدا شده، سفید به همین طور در واقع به قهوه‌ای یا هر رنگی که اینجا میبینید. اوکی؟ بعد به صورت پازل کنار هم چیده شده و در نهایت نصب شده. فقط یه نکته هم دوستان من اشاره کنم که ایجاد ابهام نکنه، این پازلایی که خدمتتون گفتم اینا در کارگاه انجام میشه، یعنی به اصطلاح کاشی معرق توی کارگاه ریخته میشه و میاد نصب میشه، که حتما من ویدیوهای در واقع ساخت معرق رو براتون آماده میکنم که کامل با معرق آشنایی پیدا کنی. باز هم برای اینکه تا حدود زیادی معرق توی ذهنتون جا بیفته، ببینید پازلایی که عرض کردم خدمتون همچین چیزاییه. ببینید این قطعه از یک کاشی یک بدنه جسمی به اصطلاح جدا شده، این از یک بدنه جدا شده و در نهایت کنار هم قرار میگیرن، به همچین شکلی تراش داده میشه. اوکی؟ و در نهایت اینجوری کنار هم چیده میشه و پشتش ملات ریخته میشه. این پشت اون کاشیه که شما دارید اونجا میبینید. کار بسیار پرزحمت، بسیار هنرمندانه و واقعا ارزشمندی هستش. اینم پس در واقع به نوعی یک توضیحات راجع معرق. اینم که این پایینه معقلیه دوستان، یعنی ترکیب یک آجر لعاب یا کاشی لعابدار با آجری که لعاب نداره میشه معقلی، که عموما هم شکل‌های در واقع مستطیل و مربع کار میشه، که باز ویدیوهای معقلی رو من حتما براتون آماده میکنم. این تا اینجا که رفع ابهام بشه که آجر لعاب چیه، معرق چیه، حالا معقلی کلی چیه. و یک توضیح دیگه هم حتما خدمتتون بدم، اینی که باز هفت رنگی رو گاهی اوقات با کاشی چاپی اشتباه میگم. باز از تولیدات خودمون خدمتتون بگم، ببینید این یک کاشی چاپیه. فرق چاپی و هفت رنگی چیه؟ اگر شما دقت کنید مثلا اینجا ببینید شما اصلا هیچ چیز تکراری نداریم، برای همین گاهی اوقات به کاشی چاپی تکرار هم میگن. حالا باز روی اون عکس من توضیح میدم خدمتتون. ببین یه طرحیه که در نهایت یک انسجامی داره، یعنی این قطعه که نصف بدنه مثلا این مرغ این طرفه، نصف این طرفه، اصلا هیچ ربطی به هم دیگه ندارن، یعنی طرح کلیه، یعنی پازل به پازل، یعنی کاشی به کاشیش یه طرح متفاوتی داره. اما تو کارهای چاپی اینجوری نیستش. ببینید این قطعه که حالا ما اینو روی 30-60 در آوردیم، میتونه 30x30 باشه، یا اینجوری طرح منسجمش رو من بهتون نشون بدم بچه‌ها. ببینید مثلا همچین کاری که برای کف کار شده. اوکی؟ این قطعه رو وقتی شما آماده میکنید، یعنی کل پروژه ساخت شما اینه. اوکی؟ میاد کنار هم قرار میگیره، تشکیل یک مربع کامل میده، و وقتی که مربع بعدی که تو ترکیب 4 تا کاشی دیگه میاد اینجا، خب این گل رو هم تشکیل میده، یعنی با هم دیگه ادغام میشن و یه طرح کاملی رو ایجاد میکنن. یا مثلا خب این یه کار در واقع تکرار یا یه کار چاپیه که خب اینم تولید کردیم، فقط تغییر رنگ دادیم. یه جاهایی اگر نگاه کنیم ما این رنگ رو تغییر دادیم توی این کاشی. اوکی؟ خب اینم باز روی یک در واقع کاشی 60x60 اینو زدیم که میتونه مثلا این 30x30 باشه. پس یه دونه از اینا اگر آماده بشه کل کار در اومده. و این در واقع شاید لعابش خب خیلی اصلا همون لعابیه که تو هفت رنگی داره استفاده میشه، یا بدنه‌ای که داره استفاده میشه همون بدنه‌ای که تو هفت رنگی داره استفاده میشه. کار فوق العاده زیبایی، فوق العاده پرطرفدار. الان خیلی از در واقع کارفرماهای ما، رستوران‌ها یا بحث مسکونی یا خیلی جاهای دیگه اینو استفاده دارن میکنن، ولی شاید در واقع ارزش کار هنریش به اندازه کار هفت رنگی نباشه، چون کار هفت رنگی همش کار دسته. یعنی طرح وقتی انجام میشه، طرح گاهن کلا این طرح با دست کشیده میشه، یا شما مثلا توی کد ترسیم میکنید و پلات میگیرید که من اینا رو کاملا توضیح میدم. اصلا دقیقاً استپس بعدی که خدمتتون میخوام بگم انتخاب طرحه، که از چه شیوه‌ای ما طرح رو انتخاب میکنیم و چجوری روی کاشی منتقل میکنیم، حالا و مراحل بعدی. پس تا اینجا شما تفاوت کار معرق، کار در واقع معقلی، کار در واقع هفت رنگی و چاپ رو کامل متوجه میشید.
کلیاتشو. اینجا اگر نگاه کنید توی این کار ما یه کار 7 رنگی داریم، قطعه های در واقع کاشی، نه اون پازل چون همین میتونه معرق هم باشه که هزینهش خیلی متفاوته، زمان ساختش فوق العاده متفاوته، بدنه و لعابش هم با هم تفاوت‌های زیادی دارن، ولی این کار کلاً پهن شده در واقع و اومده در واقع این طرح روش کار شده، خوشنویس خطاطیش کرده آیه ها رو و در نهایت پخت شده و نصب شده که به اون میرسیم. پس این از تفاوت کلی کاشی 7 رنگی با بقیه کاشی ها. یا این کار، خب اینو آماده کرده بودیم برای یه پروژه‌ای که در نهایت بشه مثلا فکر کنم کنارش داشتم عکسشو، بشه این کار. اوکی، این از این. بریم سراغ مراحل ساخت کاشی 7 رنگی.